نیروهای ویژه ارتش واقعا توان اجرایی همچین عملیاتی رو دارن؟ تا ادعای عجیب بازداشت چند نیروی آمریکایی از CIA. عملیات هایی که گفته میشه 3 مقر کلیدی رو منهدم کرده و 8 فرمان بعضی از خبرها از همون ثانیه اول یه جوری به آدم تلنگر میزنن که ناخودآگاه آدم پیش خودش میگه که نه، مگه همچین چیزی هم امکان داره؟ مگه میشه؟ این ماجرا هم دقیقاً یکی از همین خبرهاست. همه چیزم از چند تا ادعای گنگ توی شبکه‌های اجتماعی شروع شد تا اینکه بالاخره سخنگوی ارتش اصل انجام عملیات‌های برون‌مرزی توسط نیروهای ویژه ارتش، یعنی همون نیرو مخصوص از تیپ 65 نوهد رو تایید کرد. صحبت از 11 عملیات سنگین توی عمق خاک کردستان عراقه. عملیات هایی که گفته میشه 3 مقر کلیدی رو منهدم کرده و 8 فرمانده میانی گروه های تجزیه طلب رو توی یک پاکسازی دقیق حذف کرده. اما این تازه نوک کوه یخه، چون به موازات همین خبر رسمی کانال های خبری شایعات عجیبتری رو هم مطرح کردند، از دستگیری گسترده اسرا گرفته تا ادعای عجیب بازداشت چند نیروی آمریکایی از CIA. ادعاهایی که هیچ سند مستقلی پشتشون نیست، اما ذهن مخاطب رو درگیر یک سوال بزرگ میکنه: آیا نیروهای ویژه ارتش واقعا توان اجرایی همچین عملیاتی رو دارن؟ جواب این سوال برای کسی که تاریخ جنگ و عملیات‌های ویژه ایران رو بشناسه اصلاً تعجب آور نیست، حتی برای مخاطبای زاغ-مدیا. خیلی‌ها فکر می‌کنن عملیات‌های برون‌مرزی انحصار دست ارتش‌های خاص دنیاست، در حالی که ارتش ایران سال‌هاست توی سخت‌ترین شرایط کلاس درس این مدل عملیات هاست. کافیه یه نگاهی فقط به گذشته بندازیم یا همین ویدیوهایی که زاغ-مدیا توی این چند وقته منتشر کرده و این حقیقی براتون بازگو کردن. یادتونه داستان اون نفوذ 70 کیلومتری تو دل خاک عراق رو، همون جایی که تیمسار شهید حاج غلامرضا خلیلی به همراه شهید آبشناسان با پای پیاده زیر گوش عراقی ها و با وجود خیانت چند نفر از بومی ها بدون حتی یک لحظه استراحت تا نزدیکی جاده مالرو پیش رفتن تا نقشه‌های دشمن رو خنثی کنند، یا اون پرواز شبانه و پنهانی هواپیمای C-130 مجهز به کپسول‌های انفجاری J2 به دل تاریکی خاک عراق برای نجات یک خلبان ارشد و اسیرای مهمی که زیر تیغ رژیم بسط بودند. عملیاتی که سرگرد بهروز مدرسی با مهارت خارق‌العاده با وجود حضور خانواده ها در میان نجات یافته ها سالم به پایان برد. ماجرای نفسگیر پایگاه گرماب و پاتک سروان حسین دینی رو یادتونه، وقتی بعد از حمله غافلگیر کننده منافقین بی محابا زدن به خط تا پایگاه رو پس بگیرن، یا اون نفوذ جسورانه 7 کیلومتری به دل خاک عراق و کمین در روز روشن زیر گوش پایگاه قوت الخاص عراقی‌ها یا همون نیروی مخصوص رژیم بسط که توش یک سرباز عراقی رو به اسارت گرفتن و برگردوندن به ایران. و از همه نفسگیرتر نفوذ شبانه سروان ولی الله خواجه‌وندی به همراه شهید احمد فروغی و پیشمرگه‌های کرد به قلب ارتفاعات کرد و همون جایی که با آتش سنگین آرپیجی
پایگاه دشمن رو شخ زدن و با وجود سقوط در دره زیر بارون دوشگاه و منور سالم برگشتن. پس برای تکاورای نوهد عبور از مرز و ضربه زدن به دشمن در اون سوی مرز یک داستان تازه تأسیس نیستش، این یک سنت قدیمیه. حالا اصلا این نوهد که انقدر اسمش میاد چیه و چطور ساخته میشه؟ نوهد مخفف نیروی ویژه هوابرد ارتشه، یگانی که از همون روزای اول جنگ برای جنگای معمولی ساخته نشده بود. مأموریت اصلی این نیرو دقیقاً جاهاییه که ارتشای عادی حتی جرأت فکر کردن بهش رو هم ندارن. نفوذ، شناسایی، رزم در عمق خاک دشمن و هدایت آتش. آموزش‌های این نیرو رو هم نباید با هیچ سرباز یا نظامی دیگه‌ای مقایسه کرد. از دوره‌های تخصصی چت‌بازی و سقوط آزاد گرفته تا ماها بقا در سخت‌ترین شرایط کوهستانی و جنگلی، رزم در شهر، دوره‌های لانگ هوپ، تیراندازی غریزی و عبور کاملاً بی صدا از موانع، آموزش زبان‌های مختلف، آموزش بازجویی‌های بسیار پیشرفته و خیلی از کارهایی که شاید من و شما به فکرمون هم خطور نکنه. نیروی ویژه نوهد یاد میگیره چطور چند شبانه روز بدون هیچ پشتیبانی توی دل کوهستان زنده بمونه، هدف رو پیدا بکنه، ضربش رو بزنه و قبل از اینکه دشمن بفهمه روز روشن شده از منطقه خارج بشه. برای همین اگر اصل انجام عملیات برون مرزی توسط این یگان تایید شده باشه، از نظر ساختار نظامی کاملا منطقیه. اما سوال اینجاست، این بار عملیات کجا انجام شد؟ وقتی حرف از کردستان عراق میزنیم خیلی‌ها فکر میکنن با این منطقه کوچیک و هموار طرفیم، در حالی که اونجا هزاران کیلومتر مربع کوهستان‌های سخت داره، دره‌های عمیق، جنگل‌های انبوه و مرزهای صعب العبوره که کنترل کاملش حتی برای ارتش خود عراق هم اصلاً کار ساده‌ای نیست. اما گروه‌های مسلح منافقین و تجزیه طلب کورکورانه همه جاش پخش نیستن. اونها سالهاست توی ارتفاعات مشخصی مثل سیدکان، حاج عمران و ارتفاعات اطراف سلیمانیه برای خودشون مقر ساختن. اینجا همون نقطه ایه که ارزش کار مشخص میشه. تیم‌های نوهد هیچ وقت کورکورانه وارد منطقه نمیشن. اینجا پای یک بازی بزرگتر به اسم اشراف اطلاعاتی وسط میاد. اگر دقت کرده باشید یکی از ویژگی‌های بارز این ماجرای اخیرم سکوت سنگین طرفین بود. نه ارتش جزئیات زیادی رو منتشر کرده، نه رسانه‌های اون طرف مرز حرفای زیادی زدن. چرا؟ چون عملیات‌های ویژه قبل از اینکه نظامی باشن اطلاعاتی هستن. وقتی سخنگوی ارتش از همکاری اطلاعاتی با گروهک‌های همپیمان صحبت میکنه، یعنی حاصل این 11 عملیات از ماه‌ها قبل چیده شده بود. اطلاعات دقیق از محل خواب فرمانده‌ها، مسیرهای تردد، شیفت‌های نگهبانی و حتی نقاط کور راداری دشمن توسط شبکه‌های اطلاعاتی جمع آوری شده و تیم نوهد دقیقاً مثل یک جراحی لیزری نقاط حساس رو هدف قرار داده. اما بیایید بریم سراغ یکی از جنجالی ترین ادعاهایی که همزمان با 11 عملیات توی فضای مجازی پیچید، چیزی که خیلی ها ساده از کنارش رد شدن، اما حتی اگر ذره‌ای ازش حقیقت داشته باشه ابعاد پرونده رو کاملا زیر و رو میکنه. حرف از اسرای زنده است. طبق روایت هایی که توی بعضی از کانال های تخصصی و امنیتی مطرح شد، هدف این عملیات ها فقط کشتن یا انهدام مقرها نبوده، بلکه تیم های نوهد توی چند نقطه موفق شدن تعدادی از فرمانده های میانی و مهرهای کلیدی این گروهک ها رو زنده دستگیر کنن و با خودشون خرکش کنن و برگردونن داخل خاک ایران. حالا سوال اینه، اسیر زنده به چه درد میخوره؟ هر نظامی آدم امنیتی بهتون میگه که یک اسیر رده بالا گاهی از انهدام 10 تا مقر نظامی هم با ارزش تره. چرا؟ چون اسیر حرف میزنه. اطلاعاتی که یک فرمانده اسیر درباره خطوط ارتباطی، منابع مالی، کدهای رمز، رابطهای خارجی، نشستهای پنهانی و گروههای کور لوجستیکی این گروهک ها رو توی شکمش داره، مثل یک نقشه گنج برای نهادهای اطلاعاتیه. دستگیری زنده این آدما یعنی ضربه مغزی به
ساختار تشکیلاتی اپوزیسیون، ضربه‌ای که ترمیم کردن شاید سالها طول بکشه. اما داستان وقتی خیلی پیچیده‌تر و مرموزتر شد که پای یک ادعای بزرگتر وسط اومد: حضور و بازداشت احتمالی نیروهای آمریکایی یا عناصر وابسته به سازمان‌های اطلاعاتی مثل CIA توی جریان این پاکسازی‌ها. ببینید سال‌هاست که گزارش‌های زیادی درباره حضور مستشاران خارجی، نیروهای امنیتی غربی و افسران اطلاعاتی توی اقلیم کردستان عراق پخش میشه. خیلی از این آدما زیر پوشش دیپلماتیک، شرکت‌های امنیتی خصوصی یا نهادهای به اصطلاح بشردوستانه اونجا میگردن، اما کار اصلیشون چیز دیگه‌ایه: رصد تحولات مرزی، مشاوره به گروهک‌های مسلح و هدایت جنگ‌های نیابتی. حالا تصور کنید اگر توی جریان یک عملیات غافلگیرانه و عمقی توسط کلاهسدهای نوحد تیم عمل کننده اتفاقی با پشتوانه اطلاعات دقیق به سرنخ یا کسانی برخورد کرده باشه که کارت شناسایی یا مأموریتشون مال سازمان‌های اطلاعاتی فرامنطقه‌ای بوده، چه اتفاقی میفته؟ اینجاست که دلیل سکوت سنگین واشنگتن و اربیل معنا پیدا میکنه. آمریکا چطور میتونه به این خبر واکنش نشون بده؟ اگر تایید کنه یعنی حضور غیرقانونی و امنیتیش رو توی عملیات‌های ضد ایرانی لو رفته. اگر تکذیب کنه ممکنه اسناد و مدارک دیجیتالی که دست ایران افتاده بعداً رسما و به صورت کاملا رسمی اعلام بشه. واسه همینه که بهترین سیاست براشون سکوت مرگه. البته حواسمون باشه تا این لحظه هیچ سند رسمی، عکس یا ویدیوی مستقلی که بتونه بازداشت نیروهای آمریکایی رو به عنوان یک فکت قطعی ثابت کنه بیرون نیامده. نهادهای رسمی ایران هم ترجیح دادن با احتیاط از کنار این ادعا رد بشن و تمرکزشون رو بذارن روی اقتدار امنیتی کشور. واسه همین ما هم تا وقتی سند محکمی نیاد به این بخش به چشم یک سناریوی سنگین اطلاعاتی نگاه میکنیم. سناریویی که اگر روزی پرده از روش برداشته بشه یکی از بزرگترین بمب‌های خبری سالهای اخیر رو میترکونه. پرونده عملیات برون مرزی ایران هیچ وقت بسته نشده. شاید روزی سالها بعد اسناد محرمانه این 11 عملیات هم از طبقه بندی خارج بشن و بفهمیم که اون شب توی ارتفاعات صعب العبور کردستان عراق دقیقاً چه گذشته. شاید بفهمید چطور اون 8 فرمانده میانی غافلگیر شدن و مقرهاشون شخم زده شده و شاید هم خیلی از جزئیات این عملیات مثل خیلی از عملیات‌های جنگ‌های قبلی برای همیشه یک راز بمونه، چون ماهیت دنیای عملیات‌های ویژه همینه. بعضی از مأموریت‌ها همون روز با بوق و کرنا رسانه‌ای میشن و بعضی از مأموریت‌ها مثل یک رد پای یک تکاور روی برف‌های کوهستان در سکوت مطلق گم میشن تا امنیت در اون سوی مرزها معنا پیدا بکنه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین. حتما حمایت بکنید از کانال زاغ مدیا. خیلی داره افت میکنه کانال زاغ مدیا. واقعا داریم با مشکلات بسیار زیادی دست و پنجه نرم میکنیم. از حمایت های خودتون ما رو محروم نکنید و اگر هم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای دیگران هم ارسال بکنید. اینجا کانال زاغ مدیا است و من هم مخلص شما جلال هستم.